جریان خلاق و سکون ناپذیر تکامل هر زمان شکوهی تازه می‌یابد. حیات در زمین ریشه می‌دواند. گیاهان و جانوران در سرتاسر زمین پراکنده می‌شوند. اشکال پیچیده‌تر و متکامل‌تر حیات از دل اشکال ساده‌تر و ابتدایی‌تر سر برمی‌آورند. جهت تکامل از سادگی به سوی پیچیدگی است. هر آفرینشی از دل آفرینش‌های پیش از خود بیرون می‌آید و زمین ساز آفرینش‌های نوین می‌شود. آب زندگی گیاه را امکان پذیر می‌سازد. گیاه و آب حیات حیوان را بقا می‌بخشند. حیوان، گیاه و آب زمین ساز زندگی و بقای موجود نوینی می‌شوند به نام انسان. و انسان در نوک پیکان تکامل حرکت آگاهانه به سوی بی‌نهایت، به سوی خدا را تعهد می‌کند. تعهدی که هستی بر دوش او نهاده است و چشم به او دوخته است تا این امانت را بردارد و راه را ادامه دهد. اینک این انسان است که باید راه رشد و تکامل را خود بپیماید و با اراده خلاق خویش بنبست‌ها را در هم شکند و آفرینشی تازه را عینیت بخشد. اگر در طبیعت حرکت تکاملی همه موجودات ناخودآگاه و جبری بود، از این پس دیگر چنین نیست. انسان خود باید آگاهانه به نبرد برخیزد و با سد کنندگان راه رهایی و رشد خویش درآویزد. تبیین جهان قسمت 73. تبیین ماتریال دیالکتیکی تکامل. یک تذکر. تشریح کلی دیدگاه ماتریال دیالکتیکی. رد تبیین مکانیستی تصادف. یک تذکر بسیار ضروری که حتما بایستی در اینجا بیان بشه قبل از بحث داشتم. تذکری که شاید باید از آغاز میگفتیم، ولی به هر حال در آستانه بررسی تبیین ماتریال دیالکتیکی دیگه از هر جهت لازمه. و اون تفاوت یک برخورد یا یک نقادی درست و اصولی است از موضع درست و اصولی با موضع غلط، انحرافی، غیر اصولی و یا ارتجاعی. ببینیم با یک چیز، با یک کار یا رفتاری که مثلا از کسی میبینیم از مواضع مختلف میشه برخورد کرد. مثلا وقتی باش مخالفیم از مواضع مختلف میشه مخالفت کرد، انتقاد هم کرد. ولو اینکه این مخالفت ها فرضاً هم در بعضی نقاط مشابه باشند یا مشابه به نظر برسند، باطناً در عمق و در محتوا تفاوت دارند، برای اینکه از مواضع متفاوت بیرون اومده. مثل اینکه فرض بکنیم در این نقطه کسی ایستاده، کسی که در اینجاست و کسی هم که در اینجاست، هر کدوم به یک میزان ازش دورن، اما دوری این از موضع چپه، دوری این از موضع راست. حالا مثال میزنم. فرض بکنیم که یه لایحه، یک طرح یا یک قانون مربوط به تقسیم زمین هست و این ایراداتی داره. عده‌ای هم هستن باش ایراد میگیرن، انتقاد میکنن و مخالفت میکنن.
اما همه از یک موضع نیستند. یک دسته مخالفت و انتقاد و ایرادشون از موضع انقلابی تر و رادیکال تر هست، از موضع ریشه‌ای تره، که مثلا چرا فرزند در این طرح مورد نظر به رسمیت شناخته نشده تماما، که حسب اصول اسلامی زمین مال کسی است که روش کار میکنه به قول ائمه تشیع، و حتی اگر غاصب باشه، یعنی اگر یک دهقان فقیر حتی اگر مالکیت این زمین هم مال خودش نبود فرزند و مال کسی دیگری بود ولی روش کار کرده بود، حاصل از آن خودش، چون کار است در دیدگاه اسلامی که اصالت داره و ارزش و اعتبار داره. خب این از یک موضع می شود انتقاد کرد، مخالفت کرد، ایراد و اشکال گرفت. اما موضع دیگری هم هست، میشه از موضع زمینداری بزرگ، از موضع ارتجاعی، از موضع مخالفت با همون ابعاد ترقی خواهانه این طرح یا این قانون هم مخالفت کرد. پس این مخالفتی است غلط، نادرست و ارتجاعی. اگر فرهنگ رایج سیاسی اجتماعی امروز رو بخوایم به کار بگیریم، اولی مخالفتی است از موضع انقلابی و به اصطلاح چپ نه به معنای چپ روانه و تند روانه، به معنای انقلابی، و یکی مخالفتی است از موضع راست به معنای کهنه و ارتجاعی. خب به این ترتیب هر چیزی رو میشه از مواضع مختلف نقادی کرد، یک سازمان رو، یک حکومت رو، یک نظریه رو، یک دیدگاه رو و یک تبیین رو. حالا موضع انقلابی، موضع درست و موضع مردمی کدوم یکی از این نحوه برخوردهای متفاوت هست؟ اون یکی که این طرح رو، این قانون رو، این سازمان رو، این نظریه رو، این دولت رو و این لایحه رو و این تبیین رو از موضع مترقی‌تر، از موضع بالاتر و خلاصه انقلابی‌تر و رادیکال‌تر نقادی بکنیم. حتی از نظر روش‌های سیاسی بگم، وقتی ما با چیزی مخالف هستیم حق نداریم اون چیز رو در مقابل بدتر از خودش، کهنه‌تر و به اصطلاح ارتجاعی‌تر از خودش بکوبیم و تضعیف کنیم. به عکس، در اون نقاطی که از اون عقب‌تره این جلوتره و مترقی‌تره، به طور نسبی بایستی تقویتش هم کرد. میخوام نتیجه بگیرم که دافعه هیچ چیز، مخالفت و ضدیت هیچ چیز ما رو نبایستی آنچنان کور و ناهوشیار بکنه که پرتاب بشیم به مواضع بدتر، به مواضع غلطتر. مثال بزن. فرض بکنیم یک سازمانی هست به نام مجاهدین، یک سری نقطه نظرها، یک سری عملکردها، اعضا، سمپاتیزانها و الی آخر. در هر زمینه می شود به این سازمان انتقاد کرد، از هر چیزش، از صدر تا ذیل. حالا اگر انتقاد، اگر برخورد علیه این سازمان از موضع درست، مترقی‌تر، بهتر و بالاتر باشه، خوشا به حال فرد منتقد یا فرد مخالف، خودش رو رشد داده و یک نقص، یک نارسایی یا یک انحراف رو هم روشن کرده و جامعه رو نسبت بهش بیدار کرده. اما متقابلا وای به حال کسی که در یک ضدیت کور، بالاتر بریم، ضدیت هیستریک مخالفت خونی بکنه، یعنی از موضع انحرافی یا موضع ارتجاعی.
این نه تنها خودش رو پرتاب خواهد کرد در ضدیت با نقاط قوت این جمع یا این گروه یا این سازمان به مواضع غلط و ارتجاعی، بلکه در حقیقت داره خودش رو بیش از پیش خراب میکنه، میرا میکنه و نیروی متقابل رو شکوفا. ساده ترش بکنیم، یعنی داره خودش انتحار میکنه، حالا انتحار عقیدتی یا سیاسی یا ایدئولوژیک، به هر حال داره در بستر زمان گور خودش رو میکنه. بنابراین خیلی مهمه که ما بتونیم برخوردهامون رو از موضع درست بکنیم، خلاصه کنیم. هر چیزی هرچه حق‌تر باشه، هم دافعش زیادتره هم جاذبش. مثل سیم لخت برق، انرژی زیادی فرض کنیم توش متکاسب شده، به صورت انرژی الکتریکی وقتی دست بزنیم پرتابتون میکنه، پرت میکنه به عقب. موضع حق هم البته مثال مسامح هست، همینطور مخالفت با یک موضع حق یا یک عنصر حق توی هر آدمی، توی هر حکومتی، توی هر تبیینی خودمون رو پرتاب خواهد کرد به عقب، خودمون رو خواهد روند از همون بعد بیش از پیش به دامن انحراف یا ارتجاع. اینجاست که اگر هم توی مخالفت هامون نکته حقی باشه، در اثر این پرتاب لوس میشه، مبتذل میشه، کم ارزش و بی مقدار میشه. چرا اینها رو گفتم؟ به خاطر اینکه وقتی میشینیم به بررسی و نقادی تبیین ماتریالیسم دیالکتیک و جهانبینی مارکسیستی، حواسمون بایستی خیلی جمع باشه، بدون تعارف. پرت نشیم به عقب، به دامن اسکولاستیزم پرت نشیم، به دامن بورژوازی پرت نشیم، حسابمون با اونها یکی نشه. اگه پرت شدیم نشانه بتالت و باطل بودنمون هست و نشانه این است که اون حق تره. اگر بشیم حقی رم که به فرض توی حرفامون باشه باطل کردیم. این رو به خصوص از این نظر من میگم که در شرایط اجتماعی ما میدونین ردیه نویسی اصولا یک مده، به خصوص ردیه نویسی های سطحی و قشری علیه این جهان بینی. ردیه هایی که اگه فردی عمیق باشه نگاه کنه خواهد فهمید که طرف آبروی خودش رو برده، گاه بسیار مضحک. اینجاست که ما برای خودمون میخوایم این نتیجه رو بگیریم که هیچ چیز برای یک حقیقت زیانبارتر از اون نیست که ازش یک دفاع غلط و یک دفاع نامربوط و غیر حق طلبانه بکنیم. مثال بزنم از اونایی که گفتم گاه مضحکه. یکی نوشته بود اصل حرکت غلطه، به این دلیل که مگه نیست هر چیز در جهان در حرکته؟ خب اصل حرکت هم باید در حال حرکت باشه، پس باید تبدیل بشه به اصل ثبات. باریکلا، عجب چیزی کشف کرد. خب یک بازی ساده، یک مصادره به مطلوب ساده این رو به اینجا رسونده این آقای کاشف نابغه رو. ببینید پس ما نبایستی از اون سری مردمانی باشیم که در بررسی این نظرگاه خودمون رو پرتاب بکنیم به عقب و فقط دلمون خوش باشه به این که بله یک سری حرف تو چندتمون هست و مخالفت و ردیه نویسی و این چیزها رو ما هم داریم. خیر، بگذاریم صراحتاً و در یک کلام بگم نقد و بررسی ما از این دیدگاه تنها و تنها در صورتی درسته که از یک موضع حق طلبانه تر، ترقی خواهانه تر، مردمی تر و خلاصه انقلابی تر و به اصطلاح فرهنگ رایج چپتر، یعنی انقلابی تر به معنی انقلابیش صورت بپذیره. یعنی در یک کلام در سمت راست این نظرگاه روی طیف
هیچ چیز قابل دفاعتری وجود نداره، هیچ چیز. تشریح کلی. پس وارد میشیم به بررسی تبیین ماتریال دیالکتیکی وجود. اول حسب المعمول کمی به طور کلی شرح میدم. تشریح کلی. در بررسی انتقادی این دیدگاه ماده گرایی دیالکتیکی از جریان تکامل به طور کلی منظورمون اینه که اولا موضع گیری ماده گرایان دیالکتیک رو قدم به قدم تشریح بکنید. ببینیم بعد از رد تصادف این شاهین استدلال اینها در کجا روی طیف و چطوری فرود میاد. و ثانیاً آیا اون جایی که فرود میاد اون موضع نهایی اونها عاری از تناقضه؟ یعنی آیا با مبانی علمی و با تفکر منطقی سازگاره یا نه؟ پس به این ترتیب ما در اطراف موضع خود به خودی که تفصیلش رو دیدیم، در اطراف موضع خود به خودی و پاسخ کور و بی هدف که به جریان تکامل میدن کندوکاو میکنیم تا ببینیم عاری از تناقض هست یا نه. نیازی هم به تذکر نیست، با بحثایی که در مورد علم و فلسفه و اینها کردیم هر دفعه هم روش تاکید کردیم که اگر جواب اونها با واقعیات علمی سازگار باشه، یعنی نافی علم نباشه، با اون واقعیاتی که در کتاب اول دیدیم، قانونمندی‌های تکامل، و اگر استدلالاتی که منجر میشه به نتیجه گیری خود به خودی درش خدشه‌ای نباشه، ناگزیر بایستی قبولش بکن. راستی هم اگه اثبات بشه که کار جهان خود به خودی است و بی هدف و مقصد و در کارگاه تکامل هیچ قصد و غرض و از پیش تعیین شدگی وجود نداشته، خب ما از بسیاری از مسائل راحت خواهیم شد. پس حالا وارد بشیم. گفتیم که اول قدم به قدم دیدگاه رو میخوایم تشریح کنیم روی میز تشریح. اول رد تبیین مکانیستی یا تصادف. رد تبیین مکانیستی، تصادف. قبلا گفتیم که اسکولاستیکا در هر چیزی به طور خیلی سطحی و مبتذل دست خدا رو میدیدند، دست خدا رو بیرون میکشیدند، حتی در کوچکترین حرکات. وقتی هم که در چند و چون اشیاء از اونها سوال میشد، حواله میدادن به یک سری قوانین اسرارآمیز غیر قابل شناخت و در یک کلام اکثر چیزا رو با خواست خدا خواسته سنبل میکردن، و یا همون اصل مشهور فعلیت غایی، یعنی عملکرد غایت جویانه. خدایی هست که همه چیز رو میدونه، پس دیگه به شما مربوط نیست و فضولی نکنید. و کسی هم همونطور که میدونیم حق چون و چرا نداشت. دیدگاه اسکولاستیسم چگونه انسان را با زنجیر باورهای خود اسیر می ساخت؟ دیدگاه اسکولاستیسم که بر تمام پهنه دوران سده‌های میانه دیدگاه مسلط بود، اندیشه خشک، جزم و ایستا بود که جهان را بی حرکت و غیر پویا بینگریست. اسکولاستیسم که توسط کلیسا ترویج می شد، به انسان این باور را القا می کرد که جهان به صورت یکباره توسط خدا خلق شده و تمامی پدیده ها از جمله انسان نیز خلق الساعه آفریده شدند. معنای این باور چه بود؟
با بررسی یک نمونه به روشنی میتوان به نتیجه چنین دیدگاهی پی برد. قدیس آگوستین. آگوستین قدیسی بود که بین سالهای 354 تا 430 میلادی زیست. هنگامی که او به دین مسیح گروید، مسیحیت او بیشتر زیر نفوذ افکار افلاطونی بود. آمیزش دین مسیح با افکار هلنیسم و فلاسفه کلاسیک پایه دیدگاه اسکولاستیسم بود، چرا که کلیسای قرون وسطی هرچند در ظاهر خود را پیرو حضرت مسیح مینامید، اما از مسیحیت تنها پوسته‌ای باقی گذاشته و اندرون آن را با افکار ارسطویی و افلاطونی انباشته بود. هدف یک چیز بود: انسانها باور کنند که هر رخدادی کار خداست. نماینده خدا در زمین هم کلیسا و شاه است. بنابراین کسی نباید نسبت به هیچ رخدادی اعتراض کند. مردم فقیر و تهیدست که پیاپی به شیوه‌های وحشیانه توسط کلیسا و شاه مورد بهره‌کشی قرار می گرفتند، باید لب فرو می بستند، چرا که اگر آنها فقیر هستند و شاه غنی، اگر آنها نان خشکی هم ندارند تا شب هنگام در برابر کودکان نحیفشان بگذارند، اما شاه و کلیسا همواره در عیش و نوش و خوشگذرانی هستند، همه اینها خواست خدا بوده و کسی نباید اعتراض کند. آگوستین میگوید میان خدا و جهان سدی گذرناپذیر وجود دارد. به گفته آگوستین، پس از فرود انسان بر زمین تمامی نژاد بشر سردرگم شد، اما خدا بران شد برخی آدمها را از عذاب نجات دهد. آگوستین می گفت بشر حق ندارد در کار خدا کند و کاف کند. در این رابطه به نامه پولس به رومیان اشاره می کرد که ای آدمی، تو کیستی که با خدا جر و بحث کنی؟ آیا کوزه از کوزه‌گر می پرسد چرا مرا به این شکل ساختی؟ مگر کوزه‌گر حق ندارد که از مشتی گل ظرفی برای آبروداری و ظرفی برای کارهای پست بسازد؟ منظور آگوستین این بود که خدا بران شده پاره انسانها را در عذاب گذاشته، عده‌ای دیگر را از عذاب برهاند. پس بر خدا پنهان نیست که چه کسی آمرزیده می شود و چه کسی عذاب می بیند. همه از پیش مقدر شده است. با همین منطق و دیدگاه اسکولاستیکی بود که کلیسای سده‌های میانه هر گونه اعتراض به شرایط و مناسبات استثماری را با برچسب تکفیر و روی گردانی از خدا مجازات می‌کرد. چه انسان‌هایی که میان آتش کلیسا سوختند، چه پیکرهایی که دهه‌ها در اعماق سیاه چالها پوسیدند و چه بدنهایی که با تیغ آخته تکفیر پاره پاره گردیدند. زمینه‌ها و دلایل سیاسی اجتماعی این طرز تفکر رو هم توضیح دادیم که چطور هر نوی و نوآوری رو با چماق تکفیر سرکوب میکرد. حتی مقایسه کردیم اگر یادتون باشه به یک دورانی در صدر اسلام که ائمه تشیع زیر فشار بودند. این فشارها فقط نظامی و سیاسی نبود، به طور ایدئولوژیک هم حریف کارها رو میخواست قبضه بکنه تا سلطه سیاسی اجتماعیش توجیه تئوریک و ایدئولوژیک داشته باشه. و یادمون هست که در بحث‌های مقدماتی اشاره کردیم که ضرورت افزودن اصل عدل در کنار توحید این بود که آقایون یعنی خلفا هر کاری دلشون میخواست میکردند،
اسمشو میگذاشتند خواست خدا و برای اینکه از نظر ایدئولوژی کم توجیهش بکنند تردید ایجاد میکردند که خدا خواستش که خواست عادلانه نباید حتما باشه، چون تفکر غالب اسلامی که از سرچشمه پاک خود پیامبر نوشیده بود که نمیتونست قبول بکنه که خواست خدا یا مشیت خدا چیزهای نامتساوی، چیزهای ظالمانه‌ای باشه. در نتیجه اونها هم برای اینکه این رو از ریشه بزنند توحیدی که مطرح می‌کردند ملازم نبود با عقل. در نتیجه رهبران انقلابی مکتب ناگزیر این رو افزودن در کنار، تشریح کردن، در حالی که فی الواقع چیزی اضافه بر توحید نیست. خب بعد از اسکولاستیکا هم دیدیم مکانیست ها اومدن این دستگاه رو دقیقاً واژگونه کردند. اون دفعه همه چیز خواست خدا بود به طور ابتذالی، این دفعه همه چیز تصادف. چگونه دیدگاه مکانیکی تصادف را پاسخ تمامی دگرگونی ها می دانست؟ پس از 1000 سال سیاه که در تاریخ با نام سده‌های میانه مشهور گشت، در آن زمان که دیدگاه اسکولاستیسم توسط کلیسا انسانها را به زنجیر افکار ایستا و انحرافی بسته بود، یک دگرگونی بزرگ در تاریخ پدیدار شد: رنسانس برخاسته از پیشرفت دانش، هنر و خلاقیت انسان بود که دیگر بیشتر از این نمیتوانست پشت دروازه قیرگون بسته سده‌های میانه بماند. از این رو دروازه سیاه فرتوت را شکست و مسیر تاریخ را به سوی دنیای نوین گشود. اما یکی از بازتاب‌های افکار 1000 ساله اسکولاستیسم که در هر پدیده و رخدادی به صورتی مبتذل دست خدا را میدید، دیدگاه جدیدی بود به نام مکانیسیسم. دیدگاه مکانیکی در آن طرف طیف اسکولاستیسم تمامی رخدادها را بر اساس تصادف تبیین می‌کرد. از پدیدار شدن هستی تا پیدایی نخستین سلول‌های زنده، تا راست قامت شدن موجودی که انسان نام گرفت، تا هر دگرگونی اجتماعی. در دیدگاه مکانیکی تصادف پاسخ همه چیز بود. ولی از اونجایی که این نظرگاه تصادفی با واقعیت ها نمیخوند، روز به روز تناقضات تبیین تصادفی با واقعیت آشکارتر شد. همطور که دیدیم آتش هیجان مکانیست ها کم کم سرد شد، علم رو برگردوند از تفاسیر تصادفی تایید نکرد، پیشرفت به سمت نظم و قانونمندی. اما در مقطعی که امروز ما به بحثش نشستیم، هنوز خاطرات تلخ اسکولاستیسم در اذهان هست. ترس از پدیدار شدن به قول خودشون دست آفریننده توانا، دستی که برخلاف اسلام دست علم و رحمت و کمال نبود، دست جهل بود و سرکوب و نقمت. به هر حال با توجه به این سوابق ذهنی در تبیین ماتریال دیالکتیکی که حالا داریم بحثشو میکنیم، هنوز این ترس مانع است از رفتن به سمت پذیرش نظم و
هدفداری و از پیش تعیین شدگی کل جریان تکامل و آفرینش. گفتیم که در اون دوره مورد بحث ما علم هرچه بیشتر میرفت بیشتر ضربه میزد به کلیسا و به همین دلیل بود که اصلا خود ماتریالیسم ماشینی هم سرانجام در یک نقطه‌ای ضربه شد، کم کم ترک برداشت، گاهن شکست و نظرگاه غالب یعنی ماتریالیسم دیالکتیکی شکل گرفت. باز هم دیدیم که در فضای اروپا این ماتریالیست های دیالکتیک بودند که علیه مکانیست ها موضع گیری کردند و فی الواقع نقطه قوت هاشون را هم مرهون همین موضع گیری بوده و هستند. ولی ضمناً هم دیدیم که در یک نقطه اشتراک دارند. به قول این کتاب فلسفه معاصر اروپایی، ماتریالیست های دیالکتیک البته از نظریه های ماتریالیستی کهن‌تر انتقاد می کنند، اما این انتقاد مربوط به ماتریالیسم در حد خود نیست، بلکه مربوط است به فقدان عنصر دیالکتیکی در آن که ادراک درستی از گسترش دارد. یعنی اگر عنصر دیالکتیکی رو اضافه بکنید از گسترش یا از تکامل ادراک درستی اون وقت خواهیم داشت. پس به این ترتیب اونها تصادف رو رد کردند، دیالکتیسیان ها، و به قانونمندی و نظم گرویدند. باز به قول همین کتابی که الان اسم بردم، از لحاظ جهان بزرگ هر گونه تصادف حذف شده است. مجموعه قانونهای جهانی مطلقاً و بی استثناء جریان گسترش یا همون تکامل عالم را معین می‌کند. پس اونها به خلاف مکانیستا که اصالت رو میدادن به عوامل خارجی، با پیش کشیدن عوامل داخلی خودشون را از شر تصادف راحت کردند و نظریه تکاملی رو هم پذیرفتند. عبارتی میخونم از این کتاب جامعه و طبیعت، میگه که علت نه در خارج از طبیعت است و نه در هدف درونی گیاهان و حیوانات، بلکه در تکامل قانونمند طبیعی دنیای ارگانیک است که اون دفعه به این اشاره کرد. پس یعنی این که تحول اشیاء یا تبدل، فرض بکنین در داستان تکامل جانوری بگیریم جریان رو که از ماهی منتهی میشد به قورباغه که معمولا ما از این مثال استفاده میکردیم، میپذیره که تصادفی در کار نبوده، مطابق قانونمندی و نظم مشخصی این به اونجا رسیده یا به اون تبدیل شده. اما باز هم روی طیف رد تصادف، کنده شدن از تصادف، به معنای بازگشت به هدفداری یا جهتداری یا پذیرش این که از پیش قرار و مداری در کار بوده نیست. چرا؟ برای اینکه درسته اینها قانونمندی رو میپذیرند، ولی باز هم مثل اونهای دیگه هدفداری رو رد میکنند. پس خود همین مطلب رو به یه تیتر جدید تبدیل میکنیم. موضوعشون در مقابل تصادف گفتیم، اون قدم اول تشریحمون بود. حالا تیتر بعدی اعتقاد به قانونمندی در عین رد از پیش تعیین شدگی و هدفداری.